Hey guys, hope you are doing fine. دوستان صبر کنیم دوستان دیگه هم جوین بشن، بعدش لایو رو شروع میکنیم، تدریس رو شروع میکنیم. خب دوستان صدای من واضحه؟ اگه صدای من واضحه یه لایک برای من میفرستید. I'm sorry. خب نوتیفیکیشن هم خاموش کن. خب پس صدای ما هم که اوکیه. خب توربوتاکرای عزیز، توربوتاکرای قسمت 10 و 11 سطح پیشرفته، خیلی خوش اومدید به لایومون. امروز میخوایم در مورد یه موضوعی حالا با هم صحبت کنیم، یعنی یه سری کالوکیشن ها، یه سری عبارت ها، یه سری ورد ها، یه سری کلمه ها رو یاد بگیریم. حالا همه اینا یعنی این لایو آخرش ذخیره میشه توی آی جی تی وی، میتونید بعدا هم استفاده کنید یا بفرستید برای بقیه. اوکی خب دوستان من لایو رو شروع میکنم. کلمه ها و کالوکیشن ها و اینا رو همه رو درس میدم و آخرش هم لایو رو توی آی جی تی وی ذخیره میکنیم. اجازه که دوستان اگه آماده یه لایک برای من بفرستید که دیگه شروع کنیم تدریس رو. خب دوستان من با اجازه کامنت ها رو میبندم که لایو یه خورده بهتر بره جلو دیگه. خورده Alright guys, I am going to Hey guys, for the first time, nice to meet you. از دیدنتون خوشحالم. حالا فعلا که من دارم شما رو از طریق کامنت ها میبینم، ولی nice to meet you، از دیدنتون خوشحالم. شما هم جواب به من میگید you too. یادتون باشه حتما در جواب nice to meet you باید بگید you too. و اینکه nice to meet you برای اینه که برای اولین بار طرف رو میبینید. اوکی nice to meet you, you too. خب بریم که داشته باشیم. امروز میخوام در مورد مهماندار صحبت کنم، مهماندارای هواپیما. Today I am going to talk about flight attendant. Today I am going to talk about flight attendant. مهماندار هواپیما. flight attendant. دوستان این لایو توی آی جی تی وی ذخیره میشه. Don't worry، نگران نباشید. خب میخوام در مورد مهماندار هواپیما صحبت کنم. I am going to talk about flight attendant. یکی از دوست من مهماندار هواپیماست. My friend is a flight attendant. ازش پرسیدم شغلت چطوره؟ گفت خب شغلم خوبه ها، ولی هر از گاهی از یه سری چیزای رنج میبریم. He said، اون گفت من رنج میبرم از یه سری چیزا. He said I suffer from some problems. از یه سری مشکلات. I suffer from some problems. من فهمیدم از چی رنج میبره. اون از مثلا یه سری مشکلات مثل بیخوابی، از بیخوابی رنج میبره. از بیخوابی مثلا عذاب میکشه. He suffers from sleeplessness. یه چیزی رنج بردن، عذاب کشیدن. Suffer from something. خب پس دوست من از چی رنج میبره؟ از بیخوابی. My friend suffers from sleeplessness. ازش پرسیدم که برای اینکه بخوای مهماندار هواپیما بشی to be a flight attendant چه خصوصیت‌هایی، چه چیزایی، یعنی چه معیارایی لازمه، چه ملزوماتی لازمه که ما بخوایم هواپیما بشیم، چه چیزایی نیاز داریم. What qualifications we need. یا چه خصوصیاتی، یعنی چه
چه معیارایی لازم داریم که برای اینکه بخوایم مهماندار هواپیما بشیم. What qualifications should we have What qualifications should we have to be a flight attendant? To be a flight attendant. جواب اون به من چی بود؟ گفتش اولین چیزی که لازمه باید قادر باشی، باید بتونی که انگلیسی صحبت کنی. You gotta be able to speak English. You gotta be able to. باید بتونی، باید قادر باشی. You gotta be able to speak English. You gotta be able to speak English. باید بتونی که انگلیسی صحبت کنی. You gotta be able to speak English. دوباره میگم ازش پرسیدم چه چیزایی، چه ملزوماتی، چه نیازهایی وجود داره، یعنی چه معیاری لازمه که داشته باشیم برای اینکه بتونیم یه مهماندار هواپیما بشیم. What qualifications should we have to be a flight attendant? دوستم گفت باید قادر باشی، باید بتونی که انگلیسی صحبت کنی. You gotta be able to. You gotta be able to speak English. You gotta be able to speak English. دوست من که مهماندار هواپیماست زیاد سفرهای خارجی میکنه، زیاد میره سفرهای خارج. He travels abroad a lot. به همین راحتی سفر میکنی به خارج. I travel abroad. سفر میکنم به خارج. خب اونم سفر میکنه به خارج، سفرهای خارجی داره. He travels abroad. وقتی ازش پرسیدم چه کشوری رفتی، چند تا رفتی، گفتم مثلا کدوم کشور رفتی، گفتش خب راستش بخوای چندین کشور رفتم. I traveled to multiple countries. کشور یعنی چند تا کشور. multiple countries. He travels abroad like multiple countries like China, I don't know, America and stuff like that. سفرهای خارجی زیاد میره، مثل چند تا کشور. multiple countries مثل چین، آمریکا و غیره. یکی از مثالاش این بود که رفته بود چین. بهش گفتم چین رفتی چطور بود؟ چین رفتن مثلا چطوریه؟ گفت خب واسه این توریستا که معمولا میرن چین، مثلا میدونی اذیت میشن، یعنی این سفر اونا رو اذیت میکنه. You know that travel annoys them. Okay, it annoys them. اذیتشون میکنه. It annoys them. یعنی اصلا اگه بری مثلا چاینا اذیت میشی. Okay, if you go to China it annoys you. چرا؟ به خاطر چی؟ به خاطر غذا. Because of food. چون اونا یه سری چیزایی میخورن که خب ما نمیخوریم، یعنی یه سری موجودات و حیواناتی میخورن که ما اونا رو نمیخوریم دیگه. So it annoys you or it annoys them. اونا رو اذیت میکنه. اذیت کننده است، ناراحت کننده، یعنی اونا رو در اصل ناراحت میکنه. It annoys them. ناراحت کننده است. It's annoying. Traveling to China is annoying. ناراحت کننده است. Is annoying. ولی خب از خودش پرسیدم حالا جدا از توریست خود شما مهمانداره که میرید سفر مثلا حالا به چین چه شما هم اذیت میشی؟ گفتش خب نه، راستش بخوام ما تو هتل زندگی میکنیم، اونا برای ما برای ما غذا تهیه میکنن، غذاهای ایرانی. They provide them with Iranian foods. I thought you were my friend. I know. Yes. اونا ما رو یعنی گفتش که ما هتل‌ها که میریم اونجا ما رو با غذاهای ایرانی یعنی برای ما غذای ایرانی تهیه میکنه. They provide them with Iranian food. Okay? Iranian food. گفتم مردم اونجا چطوری هستن؟ گفتش توی چین مردم با فرهنگن. Chinese people are civilized. با فرهنگن. They are civilized. Chinese people are civilized. اونا با فرهنگن. البته گفت یه سری آدمای بی فرهنگ هم خب وجود دارن مثل همیشه. There are some uncivilized people in China. So there are some civilized people and there are some uncivilized people. یه سری آدمای بی فرهنگ هم وجود دارن. ازش پرسیدم از شغل راضی هستی؟ Are you satisfied with your job? گفت آره راضیم. I am satisfied with my job. Are you satisfied with your job? از شغل راضی هستی؟ Yes, I am satisfied with my job.
بله از شغلم راضیم. I am satisfied with my job. در واقع گفت که من خوشم میاد از شغلم، یعنی علاقه دارم به شغلم. I am into my job or I am into it. He said I'm into it. وقتی ازش پرسیدم are you satisfied with your job، وقتی پرسیدم از شغل راضی، گفت آره در واقع علاقه دارم بهش. Yes I'm into it. Actually I'm into it. Into something یعنی علاقه داره به چیزی. I'm into it. خب دوست من الان مهمان داره، قبلا خب کارش یه چیزی دیگه بود. ازش پرسیدم چی شد که ول کردی کارتو؟ گفت یکی از دوستام بهم پیشنهاد داد. دوستان خوب توجه کنید، یکی از دوستام a friend of mine. A friend of mine یکی از دوستای شما. A friend of yours یکی از دوستای اون پسره. A friend of his یکی از دوستای اون دختره. A friend of hers یکی از دوستای ما. A friend of ours یکی از دوستای اونها. A friend of theirs. خب اینا یادتون باشه. حالا میگه یکی از دوستان پیشنهاد داد. A friend of mine offered this job. حالا هر چیزی، یکی از دوستان این شغل یعنی flight attendant مهمان در هواپیمایی رو بهش پیشنهاد داده بود. A friend of his که میشه دوست من. A friend of mine offered this job. ازش پرسیدم، یعنی من شنیده بودم که معمولا یه روز در میون میرن سر کار flight attendant ها، این مهماندارای هواپیما. ازش پرسیدم do you go to work every other day? Do you go to work every other day? Do you go to work every other day? معمولا یه روز در میون میری سر کار؟ گفت نه یه روز در میون نیست. حالا مثلا ممکنه یه هفته خالی داشته باشن، 2 هفته برن سر کار، یه روز خالی داشته باشن، 5 روز برن سر کار. Every other day یه روز در میون، یه هفته در میون. Every weekday. Okay? Every other day یه روز در میون. حالا every other day یادتون باشه دیگه، پس یه روز در میون. Every other day. گفتم شغلتون جدیه، مثلا اگه یه وقت صداتون کنم برید نرید مشکل داره؟ گفت 100% باید بریم وگرنه اخراج بشید. We should go to work otherwise وگرنه otherwise we will be fired. We will be fired. We have to go to work otherwise we will be fired. We have to go to work otherwise we will be fired. Otherwise we will be fired. So he suffers from sleeplessness, and I asked him what qualifications should we have to be a flight attendant, and he said you gotta be able to speak English. You gotta be able to speak English. My friend who is a flight attendant, he travels abroad a lot. He traveled to multiple countries. And I asked him, is there any problem if some tourists go to, I don't know, China or somewhere like that? He said, yes, if you go to China, you know, they eat some foods that you're not able to eat them. So it annoys you. It annoys you because of food. That's annoying. It annoys you. That's annoying. And I asked him, so what about you? You flight attendant, what about you? If you go to China, when you go to China, do you have any problem with food or something? He said, no. They provide us with Iranian food. And I asked him about the culture, about Chinese culture, you know. I asked, tell me about the people's culture in China. And he said, there are some civilized people and there are some uncivilized people. Some civilized people and there are some uncivilized people. After that, I asked him, are you satisfied with your job? And he said, yes, I am satisfied with my job. Actually, I am into my job. I'm into it. I'm into it. Well, as you know, like I mentioned earlier, I said that he used to have another job, and I asked him, what happened? Why you decided to be a flight attendant? He said, a friend of mine offered this job. So, a friend of his offered that job. یکی از دوستای من, a friend of mine, یکی از دوستای اون پسره, a friend of his, یکی از دوستای اون دختره, a friend of hers, یکی از دوستای ما, a friend of ours, یکی از دوستای اونا, a friend of theirs. I asked him,
Do you go to work every other day? ازش پرسیدم یه روز زمین میری سر کار. Do you go to work every other day? But he said no, it's not like that. And I asked him that, is it too serious if you know about your job, if they call you, you have to go to work, or you can stay home and just I don't know, get over it. He said, no, it is super, it is so serious. If they call us, we should go to work. Otherwise, we will be fired. We will be fired. خب دوستان امیدوارم که این لایو براتون مفید بوده باشه. یعنی یه سری کالوکیشن ها، یه سری کلمه ها، ساختارها و نکته ها در مورد موضوع فلایت اتندنت یعنی مهماندار هواپیما در مورد این با هم دیگه یاد گرفتیم و امیدوارم که این لایو براتون مفید بوده باشه. این لایو ذخیره میشه توی IGTV و حتما استفاده کنید، به دوستای دیگه‌تون هم بفرستید که اونا هم حتما استفاده کنن. این لایوها خیلی براتون مفید خواهد بود و در کنار اون 100% بهتون پیشنهاد میکنم که توربوتاک رو تهیه کنید. حالا من که توربوتاک 10 و 11 دارم بهتون نشون میدم. از هر سطحی که باشید، از مبتدی تا فوق پیشرفته، این دوره خیلی هم ارزون، اصلا همچین چیزی نداریم ما الان. خیلی ارزون شما از مبتدی تا فوق پیشرفته میتونید این دوره رو تماشا کنید، یاد بگیرید و خیلی هم بازدهی بالایی داره. یعنی تا الان فکر کنم 99% دانش آموزا همه راضی بودن، 99% تا 100% همه دانش آموزا راضی بودن. حتما این دوره رو از توی سایتمون Englishturbo www.englishturbo.com از سایتمون حتما تهیه کنید، خیلی کمکتون میکنه. و اینکه این لایو هم برای دوستای دیگه‌تون هم بفرستید که اونا هم استفاده کنن، چون 100% ببین بالاخره شما خب مثلا یه موضوعی مثل فلایت اتندنت، مثل این همین مهماندار هواپیما 100% به دردتون میخوره. 100% خب بالاخره با یکی دارید صحبت میکنید یا مثلا رفتید یه جایی دارید در مورد این موضوع صحبت میکنید، باید بالاخره یه 10 تا 20 تا کلمه بدونید دیگه، 10 تا 20 تا جمله نمیدونم ساختار اینا بدونید که صحبت کنید در موردش دیگه. و امیدوارم که این لایو هم براتون مفید بوده باشه. قیمتش چقدره که اصلا خودتون برید واقعا خندتون میگیره، انقدر ارزونه. مثلا یه ترمش 25000 تومانه، 25000 تومان، یه ترمش 30000 تا 35000 تومان، اصلا خیلی ارزونه. یعنی مثلا همین دوره رو با قیمت‌های 7 میلیون 8 میلیون 10 میلیون تدریس میکنن، این دوره خیلی ارزون روی سایت قرار گرفته. thank you so much. خوشحالم که مفید بوده. thank you so much. بله حالا ایشالله که چهارشنبه هم یه لایو دیگه داریم، لایو پیشرفته توربوتاک 10 و 11. چطور میشه تایید شد؟ دوستان نگاه کنید، یه دونه ویدیو گذاشتن توی خود انگلیش توربو، دایرکت بدید 100% واسهتون 100% راهنماییتون می‌کنه، خودتون هم بگردید پیدا می‌کنید توربوتاکا از اول تا آخر. یه جورایی شما خودتون کلیپو می‌بینید، خودتون متوجه میشید که سطحتون چیه. اوکی، سطحتون رو اونجا متوجه میشید و 16 ترم توربوتاک متوجه میشید و میدونید که کدوم لایوها جوین بشید. ولی خب شما توربوتاکرها، کسایی که توربوتاک استفاده میکنن یا کسایی هم که استفاده نمیکنن، شما میتونید توی این لایوهای پیشرفته جوین بشید. یک شنبه و چهارشنبه ساعت 10 استفاده کنید حتما از این ساختارها و کلمه‌های اصلا تعریف نمیتونم بکنم، واقعا اینا خیلی مفیدن. Of course I will teach more. Of course. It was great. Thank you so much. بله توی سایت Englishturbo میشه کلماتی که بگین بنویسید. من معمولا توی پیج خودم این کارو میکنم، مینویسم. حالا صحبت کنم ان شاء الله اگه سرشون شلوغ نبود اونا هم توی استوریشون بنویسن. اوکی، چون الان من با خود انگلیشتوربو لایو رفتم. پست آخر انگلیشتوربو رو، یعنی یکی مونده به آخر یا دوتا مونده به آخر رو نگاه کنید، سطح ها رو زده. مثلا سطح متوسط ساعت چنده، حالا مال من سطح پیشرفته است که میشه یک شنبه و چهارشنبه ساعت 10. سطح متوسط است، سطح مبتدی هم هست. every other week. بله پیجمون حبیب توربو، حبیب دات توربو.
thank you so much. thank you so much. خب دوستان این لایو رو من میدم که دوستان ذخیره‌اش کنن توی آی جی تی وی، میتونید استفاده کنید و اینکه هر وقتم خواستید میتونید این لایو رو هم برای بقیه بفرستید هم خودتون استفاده کنید. خوشحالم که توی لایو بودید و خوشحالم که مفید بوده براتون. دوستان ممنون از کسایی که دارن آیدی پیج من می‌نویسن. بله من خودم نتونستم. حبیب توربو دیگه، حبیب توربو خودتون سرچ کنید، حبیب.توربو سرچ کنید خودتون پیج منو می‌بینید. خب have a great time guys. شبتون بخیر. Take care of yourself. Thank you so much.